زادروز زادروز زادروزت مبارک زادروز زادروز زادروزت مبارک اولین گفتاری ما باشد سلام، بعد از آن آغاز می یابد کلام. سالی نو بی درد و بی غربت بیا، دامنت بی گرد بی منت بیا. سفره‌ات از کلچه اقبال پر، کوزه‌ات لبریز از شربت بیا. چون رسیدی دردها را محو کن، بر جهان از کشوری راحت بیا. سالی 2020 ما را داد غم، سالی نو بی رنج و بی زحمت بیا. سالی نو بر دامن دنیای پیر، چون بهاری سبز پرنکهت بیا. مشکلت را با خودت بر 2020، سالی نو خوش روز و خوش قسمت بیا. با امیدی روزگاری خوش و آباد و آسوده شما، با امید آنه که سال نوی فرا رسیده مبارک و خجسته تان باشد. السلام علیکم، شب بخیر. باز هم مهمانی کاشانه های شماییم با برنامه تبریکاتی و موسیقی چمنی آرزو برای امروز. در این سنه نفرانی که جشن زادروزی و یا دیگر سنه های فرح بخش حیاتی را جشن میگیرند، نخست ما کارمندان شرکت صدا و سیمای شهری پنجکند صمیمانه و صدقاً تبریک و مبارکباد میگوییم. ای حسن بهار، زادروزت تبریک. با بخت هزار، زادروزت تبریک. خوشبخت و سعادت و سلامت باشی. با اوج و برار، زادروزت تبریک. با چنین بیت تبریکاتی حسن آغاز میبخشیم. چه خوش است که در این شام زیبا، در این لحظه های ادانه سال نوی، گلدختر خاندان بیبی آمینه عظیم جان جشن زادروزی دارند. بیبی آمینه شما را با این سنه فرح بخش صمیمانه و صدقاً تبریک و تهنیت میگویند. پدرتان عظیم جان، مادرتان تهمینه، بابایتان اشربای، بیبیتان گلچهره و کلی پیوندان و نزدیکان، خویش و تباران صمیمانه تبریک گفته برایتان سلامتی، عمری درازی به خزان، طالعی بلند و خوشی های عالم را آرزو دارند. از دوری های دور پدرتان با یک بغل مهر صمیمی میگویند. گلدختر زیبایم بیبی آمینه، این شام زیبای زادروزیت مبارک باشد. از بخت خندانت بینم، چون لعل رخشانت بینم. در هر بهاری عمر خود دائم گل افشانت بینم. زادروز مبارک باشد. فقط باشد تبسم در لبانت، الها درد نبیند جسم و جانت. رسد 100 سال عمرت در بهاران، امید و آرزو بینی تو خندان. مولود نکه مبارک باشد. تو را با زادروزت ما مبارک باد میگوییم. تمامی هستی دنیا بر مرادت باد میگوییم. تمنا میکنیم با قلب سرشار، شما را باد عمر خوش مددگار. بیبی آمینه، تمنای آن را میکنیم که 100مین بهاری عمرت را جشن بگیریم و چه آرزو و آمالی که در قلب زیبایت نهفته خداوند عملی بگرداند. الها به کم و کاست به وایه برسی و نام برداری والدینت بگردی. این روز و همه روزت مبارک باشد. بیبی آمینه شیرین، همیشه گلفشان باشی. به آن حسن و به آن عقل رسا کوکب نشان باشی. خدا یارت همیشه باشد و پیران مددگارت. نبینی ذره غم را، عزیزی مردمان باشی. زادروز مبارک باشد. بیبی آمینه، هرچی مقصود دلت باشد دهد پروردگار. گر تو یک باشی خداوند بدهد 1000 و 100,000. میلاد عمر مبارک باشد. اینک برای باسم خوش و خاطرمان گذشتن این شام زادروزی ترانه درخواست شده که این لحظه منظورتان میگردد پذیرا باشد.
عزیز خون است، ناز و قشنگ بابا دختر پر از فرهون است. دختر عمرمه، دختر جونمه، دختر چراغ تو خونمه، دختر خوشگله، دختر دلبره، دختر یکی دونمه. وقتی من تب میکنم اونم واسم تب میکنه، همیشه واسه یه بابا خونه رو مرتب میکنه. کل دنیا رو میدم تا خنده ابروهاش نیاد، من لبم همیشه میخنده تا خنده هاش بیاد. دختر عمرمه، دختر جونمه، دختر چراغ تو خونمه، دختر خوشگله، دختر دلبره، دختر یکی دونمه. وقتی من تب میکنم اونم واسم تب میکنه، همیشه واسه یه بابا خونه رو مرتب میکنه. کل دنیا رو میدم تا خنده ابروهاش نیاد، من لبم همیشه میخنده تا خنده هاش بیاد. دختر عمرمه، دختر جونمه، دختر چراغ تو خونمه، دختر خوشگله، دختر دلبره، دختر یکی دونمه. نهال قامتت پربار گردد، تو را عمری نکو هم یار گردد. در این دنیا بیزی 100 سال دیگر، که دنیا از پیت گلزار گردد. با چنین بیت تبریکاتی بار دیگر گلدختر خاندان بیبی آمینه عظیم جان شما را با بهار نوبتی عمر با روزی زادروزتان صمیمانه تبریک و تهنیت میگویند عمکتان علی جان، عمه‌هایتان صلح نیسا، صبر نیسا و خویش و تباران، پیوندان و نزدیکان، اهل خانواده صمیمانه تبریک میگویند. برایتان بهترین خوشی‌های رنگین نوروزی را آرزو نموده چنین میگویند: گلدختر نازنین بیبی آمینه، این سنه فرح بخش مبارک باشد. آسایش عمر ما شماید، در رشته مهر ما وفاید، در هر نفس شما با ماید، در دیده و دل همیشه جاید. زادروز مبارک باشد، هر صبح شما را صفا رساند، هم دولتی به بهار رساند. در روزی زادروزتان بیبی آمینه 100 بار دیگر خدا رساند. مولود مبارک باشد. مبارک باد شما را جشن زادروز، شما زیباترید زیبا در این روز. گل نازی، شه نازی، مه ناز، الها تا ابد باشی سرافراز. زادروز مبارک باشد. بیبی آمینه شما را راهبریت و شرکتی صدا و سیما نیز صمیمانه تبریک میگوییم. برایتان بهترین خوشی‌های عالم را آرزو داریم. این سنه فرح بخش جشن زادروزی مبارک باشد. فکر میکنم این بهترین تمنیات بود از جانب پدرجانتان که از فدراسیون روسیه تمنیات خود را رسانیدند. لحظه های کودکی خوش لحظه های بوده است. گرمی آغوش فرزند
خوب جای بوده است. در دبستان شاد بودیم، همراهی هم مسلکان. آنقدر دوران خوب و بی‌بهای بوده است. امروز که بیبی آمینه دوران خوبی کودکی را عبور دارد، برایش سلامتی، پیروزی، خوشی‌های رنگین زندگی را آرزو داریم. به این تبریکات، به این تمنیات بابا جان و بیبی جانشان نیز هم شریک شده برای نبیره خود چنین میگویند: تر مغزکی دانه به مثل هست نبیره، شیرین ترک از قند و عسل هست نبیره، تنش به بغل گیرم و شیرین بیکشم به، یک جنتی یزدان به بغل هست نبیره. آرامشی روح است، هم آسایش جان است، هرچند که پرشور و مغل هست نبیره. واقعا هم نبیره مغز دانه بابا یا بیبی است. این سنه فرح بخش جشن زادروزی مبارک باشد. اینک برای باز هم خوش و خاطرمان گذشتن این شام زادروزی، ترانه نوبتی چون تحفه زادروزی منظورتان می‌گردد پذیرا باشد. دل بندم، جان و جگر بندم، فرزند دل بندم، جان و جگر بندم. هر لحظه در این خانه من با تو خرسندم، هر لحظه در این خانه من با تو خرسندم. شمس و قمری مایی، هم تاج سری مایی، فرزند دل بندم. دروغ و حلی مایی، شمس و قمری مایی، هم تاج سری مایی، فرزند دل بندم. فرزند دل بندم، جان و جگر بندم، فرزند دل بندم، جان و جگر بندم. هر لحظه در این خانه من با تو خرسندم، هر لحظه در این خانه من با تو خرسندم. جانی پدر و مادر از ما و تو باناتر، در زندگی بخت آور فرزند دل بندم. جانی پدر و مادر از ما و تو باناتر، در زندگی بخت آور فرزند دل بندم. فرزند دل بندم، جان و جگر بندم، فرزند دل بندم، جان و جگر بندم. هر لحظه در این خانه من با تو خرسندم، هر لحظه در این خانه من با تو خرسندم. فرزند دل بندم، جان و جگر بندم، فرزند دل بندم، جان و جگر بندم. هر لحظه در این خانه من با تو خرسندم، هر لحظه در این خانه من با تو خرسندم. روزی زادروز شما شایسته باد، خرمی و خوشدلی پیوسته باد. ارمغان ما در این روزی مراد، دسته دسته هدیه و
گلدسته باد. باری دیگر جشن زادروزی و یا دیگر صحنه‌های فرح بخش حیاتی برای هر یک شما بینندگان ارجمند صاحب جشنان گرامی مبارک باشد. چون در عرفه سال نو میلادی قرار داریم، فرارسی سال نو برای هر یک شما مبارک باشد. آرزو میکنیم که قدوم سال 2021 به خاندان شما شادی آرد، فیض آرد، سرور و شادمانی و خرسندی های به پایان آرد. دوستان، سال نو مبارک باد. شادی قلبتان قطارک باد. هر کجایی که پای خود ماند، یارتان حضرت تبارک باد. از سعادت به ما نوید آید، سالی پرفیض و پر امید آید. مژده ها می رسد به ما ز فلک، برفی خوش رنگی سفید آید. دوستان، سال نو مبارک باد. بخت و اقبال نو مبارک باد. سالی مشرفت و سالی گاو آمد، بهرتان بال نو مبارک باد. باری دیگر سال نو میلادی مبارکتان باشد. با همین تمنیات و امید اینجا می رسیم به پایان برنامه تبریکاتی و موسیقی چمن آرزو. با شما بودیم راوی برنامه من دلافروزی حفیظ، تنظیمگر اسماعیل جان خالف. خیر، خدا حافظ. دخترم تاج سرم، ای امید و باورم، تو مسیر زندگیم تنها تویی هم سفرم. دست تو بارم بشه قلب من عزیز من، تو مسیر سختی و تویی هم مسیر من. تو فرشته زمینی، تو برام بهترینی، تو یه نعمت الهی، یه قطره از خدایی. وقتی عشقت میریزه من میخوام که بمیرم، آخه مگه میتونم چشاتو گریون ببینم. من با دستای ظریفت میشه دنیا رو بگیرم، میشه حس خوب زندگی رو با تو ببینم. دست تو بارم بشه قلب من عزیز من، تو مسیر سختی و تویی هم مسیر من. تو فرشته زمینی، تو برام بهترینی، تو یه نعمت الهی، یه قطره از خدایی. وقتی عشقت میریزه من میخوام که بمیرم، آخه مگه میتونم چشاتو گریون ببینم. تو فرشته زمینی، تو برام بهترینی، تو یه نعمت الهی، یه قطره از خدایی. وقتی عشقت میریزه من میخوام که بمیرم، آخه مگه میتونم چشاتو گریون ببینم.
زادروز زادروز زادروزت مبارک زادروز زادروز زادروزت مبارک